ارز خدمت شما همراهان و بینندگان همیشگی مجموعه برنامه های پرشین بارد، من لادن هستم از مونترال کانادا در خدمتتون با پرشین شورت فیلم ابارد. امروز در خدمت مهمان عزیزی هستیم که از هنرمندان خوب سرزمینمون ایران هستند و تجربه های مختلفی رو در زمینه های متفاوتی در واقع در کارنامه هنریشون دارن که از زبان خودشون بیشتر باشون آشنا میشه. جناب گلبهاران سلام عرض میکنم خدمت شما، خیلی خوش آمدید و از اینکه دعوت بنده رو از طرف مجموعه پرشین بارد پذیرفتین ازتون سپاسگزارم. اگه صحبتی سلام علیکی با بیننده های ما دارین بفرمایید. منم سلام میکنم خدمت شما و بیننده های عزیزتون و خیلی خوشحالم از اینکه این فرصت رو در اختیار من قرار دادید و اینکه برای هنر اهمیت قائلید خیلی خوبه. مرسی ازتون. سپاسگزارم. در واقع به روال معمول همه مصاحبه ها به قول مهران مدیری میخوام ازتون بپرسم که چی شد که وارد این عرصه عشق و جادو شدیم سینما؟ سوال خیلی خوبیه. ببینید، هر آدمی در یک جایی از زندگیش ناچار به انتخابه و زمانی که انتخاب میکنه بایستی انقدر روی اون انتخابش تأکید و ممارست داشته باشه تا به نتیجه برسه. من یه دوره از زندگیم خب همیشه با هنر، چون توی خانواده هنری بزرگ شدم، یعنی یه خانواده‌ای که لالایی من شعر شاملو بود، یعنی پدرم برای اینکه منو بخوابونه شبا چراغ خاموش میکرد شعر پریای شاملو رو برای من در واقع میخوند. و خب این خود به خود این فضا برام به وجود اومد، دوستانش، کسانی که در یا نقاش بودن یا نویسنده بودن یا کارگردان بودن یا بازیگر بودن و این فضای هنری تو خانواده وجود داشت. ولی خب الزام نیستش که اگر کسی توی همچین خانواده زندگی بکنه به سمت هنر جذب بشه. من فکر میکنم یه موضوع درونیه. بعد از یه مدتی که در واقع گذشت از اون زمان، من خیلی مثلا می نوشتم شعر یا مثلا چیزایی که حالا تئاتر کاری که انجام می دادم توی دوره یا زندگی، ولی یه جایی ناگزیر به انتخاب شدم. یعنی تصمیم گرفتم که علارغم این که رشته تحصیلی مهندسی عمران بود و هیچ ربطی به هنر نداشت، تصمیم گرفتم که این مسیر رو ادامه بدم، این راه رو برم. از اون موقع دیگه خب قصه عوض می شه دیگه. شما باید به صورت حرفه‌ای وارد مارکت حرفه‌ای بشی، سختی‌هاشو به جون بخری، تلاش کنی، تحمل کنی، صبر کنی و به نتیجه برسی و دیگه بعد وقتی هم نداری برای اینکه بخوای به مسیر دیگه ای بری. آره، این اتفاق اینجوری بود. من در واقع در سرچ و تحقیقاتی که راجع به شما انجام دادم متوجه شدم که خیلی تو زمینه‌های متفاوتی شما وارد شدین و در همش هم موفق بودین، مثل دستیار کارگردان بودین، بازیگر بودین، تهیه کننده بودین و حتی ترانه سرایی کردید. میخوام ازتون بپرسم این وارد شدن تو حوزه‌های مختلف و تجربه این دنیاهای در واقع همراستا چقدر تونست کمک کنه به اهدافی که داشتین توی سینما بهش برسین؟ آیا اصلا تأثیری داشت در این که مثلا بیشتر دیده بشین یا بیشتر توی این جوامع شناخته بشین؟ بله قطعا. سوال خوبی بازم پرسیدید. این یه مسیریه که به هر حال باید از یه جای شروع کرد. یعنی شما وقتی میخوای وارد این مارکت بشی، اینو برای کسایی هم که میخوان وارد این ماجرا بشن و علاقه مثلا خاصی دارن، به کارگردانی علاقه دارن، به بازیگری علاقه دارن، خب معمولا علاقه همینه. یا مثلا فیلم نامه نویسی، چیزایی که شاخصه توی این حرفه، باید از یه جایی وارد اون مارکت بشین. بعد کم کم آدم راه و چاه یاد میگیره، آشناهای خودش رو پیدا میکنه، ارتباطات خودش رو پیدا میکنه، فرصتهای خودش رو پیدا میکنه و در نهایت میتونه که به اون خواسته و اون هدف و تارگت مد نظرش برسه. این یه چیزی بود که برای منم طبیعتاً پیش اومد. من اصلا ورودم به عالم سینما از
این اسیستانت در واقع صدا بردار بودم، مثلا هیچ ربطی نداشت به این چیزایی که الان بعدن بهش دست پیدا کردم، که واقعیتش هم این بود، چون قبلش هم همین نگاه داشتم، تئاتر بازی میکردم، بازیگر بودم، جوایز کشوری داشتم توی بازیگری تئاتر و خب شعر میگفتم، مینوشتم، فیلمنامه مینوشتم، علاقه مشخص خودم رو داشتم. ولی وقتی که وارد شدم، از این مسیر وارد شدم، کم کم اون اتفاقا پیش اومد. یه دفعه میبینید که یه کسی میگه خب تو اگر فیلمنامه نویسی، فیلم قصه خوب داری به من بدی، شما یه قصه مینویسی، یه قصه داری میدی، بعد اون طرف در این که تو باور نمیکنی این اتفاق افتاد برای اول، فرست تایم به قول معروف، اولین اتفاقی که میخواد بیفته، میبینید که خیلی خوشش میاد، میبره کار شما رو میسازه و شما به خودت نمیبینی، بله الان فیلمنامه نویس شدی، رزومه داری، کار اولت هم انجام دادی و بازیگری و تهیه کنندگی. اما راجع به تهیه کنندگی مسئله فرق میکرد. در رابطه با تهیه کنندگی، خب این دیگه به قول معروف میشه گفت آخرین پوینتیه که شما میتونی توی یه بحث سینما داشته باشی برای انجام کار. من ابتدا واقعا اینترستد نبودم، خیلی اصلا دوست نداشتم که بیام سمت این ماجرا که حالا تهیه کننده بشم یا کاری رو تهیه کنم، ولی بعدا نیاز به وجود اومد. یعنی من احساس کردم که نیاز هست که یه کسی باشه یا یه تیمی باشن که بیان یک سری کارها رو تهیه کنن، یه سری کارها رو در واقع باعث ساختش بشن، که توی اون هم اندیشه خودشون وجود داشته باشه، هم اون چیزهایی که خالیه انجام بشه، همین که به قول خودمون چرخ سینما بچرخه. این چیزیه که واقعیت قضیه است. و بعد حالا به واسطه لطفی که دوستان داشتن، اعتمادی که داشتن، محبتی که داشتن به بنده، یا شرایطی که پیش اومد، وارد این حرفه شدم و این در واقع شاخه شدم و 7 تا کار تهیه کردم توی مدتی که چیز بود. حالا الان باز دوباره تصمیم دارم که با یه تعامل بیشتری، چون دیگه هنوز 2-3 تاش هنوز اکران هم نشده، بیرون نیومده، منتظرم اینا نتیجهش برگرده بعد تصمیم دیگه ای بگیرم برای اکران. در واقع پس در واقع الان میخوام ببینم شما الان تمایل خودتون به انجام کدوم یکی از اینا بیشتره. استنباط من اینه که در واقع بحث تکمیلی این قضیه میشه میرسه به تهیه کنندگی، که یه مجموعه کاملی رو از همه، یعنی اشراف به بقیه قسمت‌هاش هم در بر داره. آیا تمایلتون الان بیشتر به در واقع حوزه تهیه کنندگیه؟ در واقعیتش نه، واقعیتش نه. اگر بخوام بگم، میگم همون موقع هم ضرورت ایجاد شد که این اتفاق افتاد. بیشتر من علاقه‌ای که دارم به بخش، چون بخش تهیه کنندگی خیلی شما باید دیدگاه هنری داشته باشی. یه تهیه کننده متاسفانه توی سینمای ما این اختلاف وجود داره، که بعضیا فکر میکنن تهیه کنندگی فقط لوجستیکه، یعنی باید شما بیای مثلا شرایط ساخت فیلم خوب رو برای یه کارگردان فراهم بکنی، برای یه تیم فراهم بکنی، یا تهیه کننده فقط کسیه که اجازه، پرمیت، اون مجوزها رو میگیره و بعدن هم مسئولیتش رو میپذیره و مثلا شرایط مالی پروژه رو هندل میکنه و و و. ولی واقعیت این نیست. واقعیت اینه که یک تهیه کننده در واقع استراتژی ساخت یک فیلم رو در کنار حمایت از کارگردان و عوامل به وجود میاره، و شاید یکی از اصلی ترین عوامل هستش که میتونه باعث به وجود آمدن یک فیلم خوب و ساخته شدن یک فیلم خوب بشه. خب و نیاز به دیدگاه هنری داره. این مهمترین نکته ایه که خیلی جاها مخفول مونده، خیلی جاها متوجه نبودن نسبت به موضوع که این نگاه رو داشته باشن و درک کنه کارگردان رو. پس باید آرت رو بشناسه، باید هنر رو بشناسه، باید سینما رو بشناسه به معنی هنری قضیه. و این یه بحث موضوعه، ولی من خودم بیشتر به جنبه های هنری کار علاقه دارم، یعنی بیشتر به نوشتن علاقه دارم، بیشتر به در واقع رشته ای که توش سالها کار کردم بازیگری علاقه دارم، و اون چیزایی که بیشتر به ترانه سرایی و شعر علاقه دارم، یعنی بیشتر به اون چیزایی که مستقیما با روح و هنر و ذات انسان در ارتباطه علاقه دارم بهشون. آره بیشتر اینا رو دوست دارم. خب ما هم قطعا در آینده نزدیک از همه هنرهاتون استفاده خواهیم کرد. جناب گلبهاران، شما مهاجرت کردین و الان در واقع در کانادا زندگی میکنین. میخوام ببینم
این در واقع بحث مهاجرت و اینکه آیا اینجا براتون امکانی فراهم شد که بتونید به همون میزان یا حالا بهتر یا بدتر به حوزه های مورد علاقتون بپردازید یا خیر؟ ببینید، مهاجرت همونطور که خود شما هم این تجربه رو قطعا دارید و دوستان دیگه‌ای که شاید این برنامه رو ببینن، یه مقوله خیلی پیچیده‌ایه، یه مقوله بسیار حساس و در عین حال یه تجربه بسیار شخصیه. یعنی شما اگر به نظرم 10 تا آدمی که مهاجرت کردن رو بیارید مقابل بشونید و از هر کدومشون بخواید مهاجرت رو در مثلا 5 جمله تعریف کنه، 5-10 تا کاملا تعریف متفاوت ممکنه از این 10 نفر دریافت بکنید. به خاطر این مسئله مهاجرت یه مسئله بسیار در عین حال شخصیه. یعنی هر کسی در مسئله مهاجرت با موضوع خودش مواجهه. این بیس قضیه است، یعنی اون ابتدای قضیه است. ولی در رابطه با اینکه من خب به عنوان یه هنرمند مهاجرت کردم، موضوع فرق میکنه. خب جهان ناشناخته مقابل شماست، جهانی که ارتباطاتش، فضاش، و انگار که شما دوباره متولد شدی مثلا در سن 40 سالگی و میخوای از اول دوباره یک مسیری رو بری، یک بنایی رو بگذاری، یه فضایی رو به وجود بیاری و کار خودت رو بکنی. خب من چون اینو میدونستم و تجربه مهاجرت هنرمندایی رو هم دیده بودم در گذشته، سعی کردم یه مقدار با حوصله بیشتری موضوع رو پیگیری بکنم و پیش برم. به نوعی حالا خب من اینجا ترانه میگم، فیلمنامه مینویسم، با دوستان اینجا کار میکنم، استودیو میرم، یه وقتایی رو میگذرونم با دوستان هنرمندم، ولی اینکه به طور جدی توی این کشور درگیر کاری شده باشم هنوز نه. علتش هم اینه که میدونم دارم چی کار میکنم و خب به حال رزومه ای که هست، فیلم هایی که ساخته شده، میطلبه که آدم گام بعدیشو برداره. به هر حال یک زمانی میبره، اینطور نیستش که آدم بخواد تو بعد به ورودش اون اتفاقایی که مد نظرشه در مقابلش قرار بگیره و انجام بده. ولی من خدا رو شکر هم میدونم میخوام چیکار کنم، هم برنامه جدیدی دارم برای فیلم های بعدی، احتمالا شاید فیلمی رو تهیه بکنم، فیلمنامه ای رو بنویسم که دارم انجامش میدم همزمان اینجا، و به زمان خودش قطعا این اتفاق خواهد افتاد توی محیط حرفه‌ایش. به هر حال سینما یه مقوله حرفه‌ایه. مثلا شما وقتی که سازی رو میزنی، میتونی سازتو برداریم بری سر چهارراه بشینی ساز بزنی و همه رو جذب خودت کنی از هنر خودت. وقتی شعری رو میگی میتونی بنویسی بری جای بخونی، یا توی فضای اجتماعی، فضای همین اینستاگرام، فضای مجازی اصطلاحا میگن، بری و اینو پخش کنی، همه لذتشو ببرن، همه بگن آفرین، لایک مثلا اینا. ولی فیلم یک هنر ترکیبیه، باید هم باجت داشته باشه، یک جور صنعته. به همین دلیل اون شروعش زمان بره اون اتفاقا. ولی من چون خودم یه بار از صفر توی در واقع کشور ایران این کار رو انجام دادم، بی تجربه نیستم نسبت به این موضوع، برای همین هیچ فضایی یا اسالودی ندارم و کاملا میدونم کجای قضیه‌ام و میخوام چیکار کنم. درود بر شما، و این قطعا خیلی کمک بزرگی خواهد کرد. جهت اطلاع شما همراهان گرامی برنامه عرض کنم که جناب گلبهاران در فیلم‌های سینمایی متعددی با در واقع نقش‌های متفاوتی، یعنی در مقام‌های متفاوتی تعیین کننده، کارگردان یا بازیگر یا مجری طرح و یا دستیار بودند، که از جمله آسپرین سال 95 بازیگر بودند، فیلم برادر سال 95، ابد و یک روز، بادیگارد، فیلم هاری، شهرزاد، فیلم جیم، شور و شیرین، شاهین و نیلم، اگه اسمش رو درست بگم، نیلم، بله، فصل ماهی سفید، شاید عشق نبود، تهیه کننده این کار بودن، حس خوب زندگی، گام های شیدایی و گزارش مریم و بسیاری آثار دیگه که در مجال کم ما نمی گنجه که اونا رو نام ببریم. جناب گلبهاران،
بهترین تجربه‌ای که داشتین توی سینمای ایران کدوم کار بوده؟ یعنی بهترین خاطره‌ای که دارین؟ خیلی سخته، همش خاطره خوبه. اگه واقعیتش رو بخواین، همه تلخی‌هاش هم شیرینه. ما بچه‌ها وقتی که اصطلاحاً از این خاندان سینما و قوم سینما به قول خودمونیا وقتی که میشینیم کنار هم دیگه و خاطرات میخوان تعریف کنیم، میبینیم همش از هر کاری خاطرات شیرین قشنگی مونده و حتی خاطرات تلخ کمی شاید میشه بود. ولی یکی از شیرین تریناش که من توش لذت بردم فکر میکنم فیلم سینمایی فصل مای سفید بود. فصل مای سفید رو من به همراه برادر بزرگترم استاد عزیزم آرش سجادی تهیه کردیم و در سمت تهیه کننده کار بودیم، چون خیلی قرابت روحی و خیلی نزدیکی دلی با هم داشتیم، خیلی همراه بودیم و این فیلم خیلی اون چیزی بود که من دوست داشتم، چون فکر میکنم برای سینما ایران بمونه. فیلمی که اقتباسی بود، برای اولین بار تو دنیا فیلم در واقع پیس معروف باغ آلبالو آنتون چخوف برگردان سینمایی شد، یعنی خود روسا هم اینو نساختن چون پرسوناژاش زیاده، کار سختیه و برای اولین بار ما یه اقتباس قشنگی از این فیلم تونستیم بسازیم و بسیار فیلم خوش ساختیه، لوکیشن‌های قشنگی داشت، توی شمال کشور فیلم برداری شد و توی آرامشی بود که همه عوامل در کنار هم سعی کردن بدون دردسر، بدون مشکل فیلم رو تمام بکنن و خیلی خاطرات قشنگی از اون فیلم برام مونده، خیلی شگفت بود. جناب گلبهاران، میخوام ببینم نظر شما درباره داشتن تحصیلات حالا به نوعی آکادمیک، یا بعضا باتون در جریانی که چقدر آکادمی های مختلف و کارگاه های متفاوتی برای خیلی عظیم عشاق سینما حالا علم خصوص چون جامعه بحث ما ایران هست وجود داره، این تاثیرش چقدره؟ یا اصلا آیا لازمه؟ بعضیا بازیگر بلفطرن، یعنی درونن و ذاتن مثلا طرف استعداد بازیگری داره. میخوام ببینم از نظر شما به عنوان یه آدم حرفه‌ای توی این کار این چه امتیازی بهش میدید به تحصیلات تو در واقع دانش این رشته؟ ببینید ما تحصیلات داریم، تو تحصیلات این توی وهله اولش، یعنی اینکه شما یه وقتی فارغ التحصیل یک دانشکده خوب بازیگری میشید در سطح دنیا، مثلا دانشگاه مادرید یا خیلی دانشکده های دیگه که این فن رو تدریس میکنن، یا آکترز استودیو مثلا کالجش مثلا اینا. یه بحث اینه. یه وقت هست نه، شما یه کلاس بازیگری میرید، یه ورکشاپ میرید، یه دوره ای رو میگذرونید، دوره 3 ماهه ای رو، دوره 6 ماهه، این شما رو بازیگر نمیکنه. بازیگری هم یک چیز ذاتی نیست. ممکنه کسی توی رانندگی مثلا یه استعدادی داشته باشه، از بقیه توی مدت طولانی بهتر بشه، مثلا بعد از یه تعالیمی ممکنه 10 نفر رانندگی کنن، توی این 10 نفر شما نمره بدی، یه نفر از همه بهتر باشه، 2 نفر از همه بهتر باشن. بازیگری هم طبعا همینطوره، ولی واقعیت من همیشه اینو میگم، بازیگری یک فنه، یک تخصصه، مثل خیلی از تخصصهای دیگه که دانشکده داره، حساب داره، کتاب داره، اصول داره، فروع داره، یه قاعده‌ای داره، قاعده مندی داره و بسیار هم قاعده مندی داره. متاسفانه این موضوع توی حتی سینمای ما هم یه مقدار گم شده، یعنی فضا یه مقدار فضای زرد رنگیه که شما نگاه میکنی میبینی اگر بازیگری هم که حالا متاسفانه الان مجبورم اینم بگم خیلی ما نتونستیم جدیدن چهره معرفی کنیم توی سینما، فیلمنامه‌ای که نوشته میشه برای نقشای 30 ساله مجبورن آدمای 40 ساله بازیش کنن، پیدا نمیکنی بازیگری که بیاد دوباره چهره باشه، از آب و گل در اومده باشه، انقدر بهش اعتماد کرد که مثلا بیاد توی مثلا سن 25 سالگی 26 سالگی. من خاطرم هست خیلی از این دوستان بازیگر و همکارایی که ما داریم اومدن توی فیلمایی که مثلا 5 تا جوون 4 تا جوون کنار هم داشتن بازی میکردن، سربازای جمعه آقای کیمیایی، سریالایی که توی تلویزیون ساخته میشد، چهره سازی میکردن، 4 تا 5 تا یه دفعه جوون میومدن
یه دوره‌ای و مطرح می‌شدن و یه دوره‌ای تو سینمای ما اینا بازی می‌کردن، نقشا رو پیش می‌بردن. ولی الان فیلمنامه‌ای که نوشته میشه برای نقش 30 ساله باید بری دنبال آدم 40 ساله و این یه نیاز بزرگه. اما همینم به نظرم یه مقدار رابطه گونه هست، یعنی اینا که دیگه همه گفتن، یعنی اینجوری نیست که طرف بر اساس تحصیلات یا فضیلتی بخواد وارد این حرفه بشه. شاید قاعده سینما هم همینا و صرفا کلاسای بازیگری نمیتونه یه آدم رو بازیگر کنه، پول هم نمیتونه بازیگر کنه. بایستی تلاش کنه، باید خاک صحنه بخوره، بایستی زحمت بکشه. ما دوره طلایی تئاتر ایران بزرگانی رو داشتیم که اینها همه شاگرد محصول استاد سمندریان فقید بودن و خب شما نگاه کنید هنوز با 80 سال سن با سن بالا جز بهترینان. آیه مثلا نگاه میکنید اکبر زنجانپور، علی نصیریان، این دوست عزیزمون که به تازگی به خاطر کرونا فوت کردن و واقعا به نظر من دیگه تکرار نمیشن. اسم شریفشون رو من فراموش کردم الان، متاسفانه من یه خورده فیش پرویز پروسینی، استاد پرویز پروسینی، بله آقای پروسینی رو می‌فرمایید؟ بله بله، استاد پرویز پروسینی. این کسانی بودن که واقعا برای این کار زحمت کشیدن. حرفه بازیگری من به بینندگان عزیز، دوستانی که علاقه‌مندن به این حرفه، به عنوان یه برادر کوچیک‌تر که توی سینما ایران و سینمای جهان فعالیت‌هایی داشته، یه توصیه دوستانه می‌کنم. حرفه بازیگری رو مثل جراحی مغز و اعصاب ببینید، مثل خلبانی هواپیما ببینید. یه کار بسیار سختیه. این نیست که شما مثلا الان برید سر کوچه توی مغازه سر کوچه‌تون بگین آقا مثلا دوتا شیر بده، یه دونه چیز بده. ما برام پیش اومده گفته شما اینجا چی کار می‌کنین؟ گفتم ما این کوچه بغلی داریم فیلم می‌سازیم. گفته بازیگر نمی‌خواید؟ خب حرفه خیلی مورد توجهیه، یعنی همه فکر میکنن بازیگرن در درون خودشون. هر کسی فکر میکنه خیلی من استعداد داشتم حیف شدم مثلا از بین رفت، و همه هم حاضرن که بیان و بازیگر بشن و میگن ما میتونیم. آره ما خیلی بیاد روزی مثلا دوتا جوک گفتیم تعریف کردیم توی جمعی همه خندیدن. ولی این نیست. شما بازیگری ناتورال رو باید بشناسی، بازیگری اکسپرسیونیست رو باید بشناسی، فنون بیان رو باید بشناسی، سالها کار کنی، میزانسن رو بشناسی، عکس رو بشناسی، اکت رو بشناسی، دوربین رو بشناسی، بازآفرینی حسی عاطفی رو بشناسی و هزار درس دیگه که توی بازیگری وجود داره رو بشناسی و در نهایت بیای اونها رو تمرین کنی، ارائه بدی و بشی بازیگر. این واقعیت. خیلی توضیح دادم راجبشون، حرف زیاد داره. مرسی از توضیحتون. ولی شما همین، من یک لیست بلند بالای سوال نوشتم و شما انقدر حرفه‌ای و خوب نصف بیشتر سوالای منو همه رو پاسخاشو پیش از پیش گفتین. اگه خسته نشم بیننده ها، من حرف زیاد دارم بزنم. نه خسته که نمیشن، باعث افتخاره و قطعا استفاده میکنن همه علاقه من. آقای گلبهاران، من راجع به یه موضوع دیگه هم میخوام با شما صحبت کنم، اونم اینه که به نظرتون چقدر در واقع وجود فستیوال‌ها، جشنواره‌های فیلم و در واقع یه جایی که مثلا مقایسه صورت بگیره یا ارزیابی بشه حالا یه فیلمی از هر جهت، مثل برنامه‌ای که الان شما توش تشریف دارید که قراره در واقع هدف بلند مدتش اینه به دیده شدن و به در واقع شناسوندن یه سری هنرمند و یا اون اثر هنری میتونه کمک بکنه و تاثیر گذار بشه. ببینید، محل ارزندام فیلم فستیوال، یعنی شما ریت فیلم رو به غیر از اون چیزی که بیننده ها و تماشاگرها بهش اعتباری میدن و مورد توجهشون قرار میگیره که الان هم جزی از جوایز شده دیگه، مثلا در فستیوال فجر میگن که بهترین فیلم از منظر تماشاگران، یه همچین چیزی هم اومده که رأی میدن و مثلا میگن این فیلم خیلی مثلا فیلمی بوده که مردم دوست داشتن. ولی واقعیتش اینه که جوایز و فستیوال های جهانی اعتبار یک فیلمه و محل در واقع ارزندام، چلنج و بررسی آثاره، و تا اینا نباشه انگیزه ای برای فیلم ساز وجود نداره.
و مردم هم از این طریق میشناسن. مثلا فیلم آقای فرهادی وقتی میره در فستیوال کن جایزه میگیره، در فستیوال آکادمی اسکار جایزه میگیره، اونجا شناخسونده میشه این فیلم، همه میرن میبیننش. خب این فیلم به ذات توی هالیوود ساخته نشده که بیاد توی اون فضای هالیوود، تو اون سیستم ریلیز بشه، همه ببینن. یا خب اونجاست که معرفی میشه یه فیلم خوب. قطعا همینطوره. فستیوال جهانی به نظر من اساسی ترین فضا برای صنعت سینما و شناخت سینما و پیشرفت هنر سینما. ممکنه شما تو نتفلیکس یا آمازون یه فیلم پخش بشه، ریلیز بشه، همه ببینن، یا اون بیزینس مثلا یه جوری گردش داشته باشه، ولی اعتبارش رو فیلم از فستیوال میگیره، نه از ریلیز، نه از تماشای مردم. و پیشرفت سینما همینه، از لحاظ هنری بارش افزایش پیدا میکنه. بله قطعا همینطوره که فرمودین. من میخوام در انتها ازتون خواهش کنم، البته ضمن صحبتاتون فرمودید، ولی یه توصیه نهایی، یعنی اگه الان یه جوانی بیاد از شما بپرسه که من عاشق سینما هم، میخوام وارد بازیگری بشم، وارد یا سایر حوزه ها بشم، اون متکوزگریه به نظر شما چیه که یه طرف بتونه یک راهی رو درست انتخاب کنه و بگیره تا انتخاب بره؟ تلاش. اینو که میگم شعار نیست. ببینید، سینما یه محیط بسته و بسیار محدودی در این حالی که وسیعه. باید خیلی خودی بشی تا بتونی توش کار کنی، باید خیلی پسندیده بشی، مقبول بشی تا بتونن دلشون با تو، اون اهالی، اون آدم های یکی بشه تا بتونن تو رو در واقع به بازی بگیرن. و این خودی شدنه با تلاش، با ممارست، نه کلاسه، نه حتی درسیه که شما حتی میخون، همینا رو داری، ولی باید یه جوری بری تو، ناامید نشی. من خیلی جوونا رو میبینم سرخوردن، مثلا میان میگن که آره ما مثلا این مدرک بازیگری رو گرفتیم، بازیگر تئاتر بودیم، این جوایز رو داریم اینا، ولی ما رفتیم فلان کس ما رو تحویل نگرفته، فلان نکرد. نه، از یه نقش کوتاه شروع کن، از یه حتی یه پلان بازی شروع کن، از یه جایی شروع کن، نه برو از پشت صحنه شروع کن، یه جوری بیا و خودتو. من الان تمام بازیگرایی که الان هم چهرن هم استار هستن، دوستایی که من دیدم و مثلا وقتی زندگیشون رو نگاه میکنی میبینی همه این کارو کردن، همه از یه جایی اومدن، یه کار کوتاهی کردن، کم کم انجام دادن. اینم هم مثل همه یه بیزنسای دیگه پیشرفت داره دیگه. یا مثلا از یه فضای وارد کار شدن. خیلی دوستایی که شاید الان بسیار شاید مثلا سلبریتی باشن و معروف باشن و چنین باشن چنان باشن، حتی توی هالیوودشن، اینا از یه جای شروع کرده ولی ناامید نشد و به خودشون باور داشتن، کارشون هم بلد بودن. یعنی این چیزا وقتی بلد باشی دیگه دلیل نداره که بخوای بترسی. به هر حال سخت، من اینو دارم میگم به همه اون دوستایی که میشنون، خیلی هم سخته. چون میگم شما سر کوچه هم بری یه دونه شیر بخری بگی من دارم فیلم کار میکنم، میگه بازیگر نمیخوای، میخوان همه، میخوان بازیگر شن، همه این حس رو دوست دارن، همه این فضا رو دوست دارن، زندگی جلوی دوربین رو دوست دارن، تجربه کنن. ولی این چیزی که به شما اون در واقع موفقیت رو میده اینه که بعد از همه اینا که کسب کردین، تلاش کنین، تلاش کنین، تلاش کنین، تلاش کنین، بخواید میرسید، خودی بشه. این درست ترین چیزیه که میشه گفت و شما خیلی در واقع خودمونی و خیلی ساده گفتیدش. جناب گلبهاران، تاثیرگذارترین فیلمی که شما دیدید چی بوده؟ کدوم فیلم بوده؟ مثلا دیدین گاهی اوقات دادم یه کتابی میخونه، یه شعری میخونه، یه فیلمی میبینه، اینقدر این اثرات عمیقی میذاره روی ذهن و روح آدم که میبینی که توی همه جنبه های زندگیت نمود پیدا میکنه، یا یه دفعه باعث میشه مثلا یه راهت حتی عوض بشه. آیا بوده همچین فیلمی؟ این حس بله، نه اینقدر راه ما عوض کنه، ولی خیلی دوستش دارم. من من آن فایر رو خیلی دوست دارم، فیلم آقای تونی اسکات فقید، کارگردانشه و دنزل واشنگتن بازی میکنه.
آره. مردی در آتش، من اون فایر. اینو خیلی دوست دارم، چون بارها دیدمش. آخه ما سینمای مثلا، من همیشه میگم سینمای مثلا تارکوفسکی و کیشلوفسکی و اینا، با اینکه قابل احترامم و خودم شیفته مثلا سگانه های کیشلوفسکی هستم، ولی من عاشق سینما نکرد، من با راکی عاشق سینما شدم. من کلا سینما با سینمای اکشن بهش، مثلا با قیصر عاشق سینما شدم، با آره گوزن ها عاشق، قهرمان دار بوده فیلم ها و سینما. میگم تعجب نکنه اینا، من حرفای هنری زدم یا میگم من اون فایر کار اکشنه، یه خورده چیز نباشه برای بقیه. نه بالاخره سلیقه است و کاملا شخصی و قابل احترامه و به نظر من خیلی هم عالیه. راجع به کتاب چی؟ چون شما در واقع دستی به نوشتن دارین، هم فیلمنامه نوشتین هم ترانه سرایی کردین و قطعا توی حوزه در واقع ادبیات هم خیلی عمیق احتمالا بودین. میخوام ببینم در واقع کتابی رو که خیلی دوست داشتین، قصه شو یا حالا رمانی، داستان کوتاهی، یاد نویسنده مورد علاقتون هم اگه بشه که بدونیم. من نویسنده مورد علاقه هم داستایفسکیه، خیلی دوست دارم آثارشو، خیلی پیوره، خیلی آثاره، خیلی شخصیتاش پاک و وحشی و خیلی رهان. ولی رمانی که دوست دارم خرمگسه، خیلی کتابشو دوست دارم. آره کتاب خرمگسه خیلی دوست دارم، رمانش و داستانش خیلی دوست دارم. مرسی از حضورتون. اگر چیزی هست، قطعا خیلی چیزا هست که من نپرسیدم یا حالا جز سوالام نبوده، فرصت نشده، اگه حرفی هست که دوست دارین بگین برای بیننده های ما، تریبون در خدمت شماست. چند دقیقه وقت در واقع بهش، ما اینجا میگیم تریبون آزاد، که هرچه میخواهد دل تنگتان آدم حس میکنه میخواد وضعیت کنه. شما اینجوری میگی یه دفعه فکر میکنه مثلا چه اتفاق. ولی ترجیح میدم که از همینجا برای همه مردم، همه کسایی که دارن این برنامه رو میبینن، آرزوی آرامش کنن. ما سال بعدی رو پیش رو داشتیم، سال کرونا، سال سخت، خیلی ها عزیزامون رو از دست دادیم، خیلی ها سوگواریم، خیلی ها آسیبای دیگه دیدیم، روحی، روانی، مالی و هم و و و و میخوام بگم همه اینا میگذره. یه خورده با مهربانی کنار هم، با انرژی مثبت زندگی کنیم، مثل قبل، مثل قبلترها که خیلی رابطه ها، دوستی ها، آشنایی ها، ازدواج ها خیلی پاک بود و الان هم هست. ولی به خاطر این اتفاقا میخوام براتون آرزوی آرامش کنم، براتون آرزوی خیر کنم و دوست دارم شما هم برای من همین آرزو رو بکنید. قطعا ما هم برای شما همین آرزو رو داریم. از حضورتون در برنامه پرشین اوارز بنیاد جوایز فارسی بسیار قدردان و سپاسگزارم. امیدوارم که در فرصت‌های آینده بازم وقتتون رو در اختیار ما بذارید که بیشتر از تجربه‌هاتون استفاده بکنیم در حوزه سینما. از شما بینندگان و همراهان خوب و همیشگی مجموعه برنامه‌های پرشین اوارز هم سپاسگزارم. اگر نظر و کامنتی دارین خوشحال میشیم که ما رو در جریان بذارین و شما رو همونطوری که مهمون خوب برنامه‌مون آرزو کردن به خیر و آرامش در واقع روزگار می‌سپارم. خوش و سلامت باشید. خدا نگهدار. خدا نگهدار.